نوررحمن امیری رو براتون آوردین که معروفه به The Lion توی سازمان های اروپایی فایت میکنه. به معنای واقعی شیر افغانستان میشه بگیم. تنها شیر افغانستانی که به صورت پرفشنال شیر افغانستانه اینه که شیر افغانستانه. عبدالعظیم بدخشی داریم بی تو؟ نه دیگه، اینه دیگه، عبدالعظیم شیر نیست که. عبدالعظیم چیه فهم؟ مرد ناکوتیه. نه خب لقبش میشه. آقا اصلا این داستان شیراینه این حیوان رو برمیزنه واسه خودش چیز میکنه. به نظرم یکم چیزه. حالا یکی دیگه هم از اسمش عقرب افغانستان، اونم براتون بزنیم. یکی عقربه پلنگ برفی. پلنگ برفی خیلی بار. ببین پلنگ برفی یونیک افغانستانه بچه ها. بعد فیس جوانه خیلی میخواد. بعد این همه تبعیض حیوانی برای چیه؟ مثلا چرا یه شکی نمیاد بگه خرس؟ خرس گریزلیه مثلا. خرس خوبه. کسی نمیاد بگه شتر یا اسب. اسب هم میگن. شتر اسب کسی نمیگه. ولی شتر هیچ. به خاطر اینکه سوج نیست پایت داری میکنی. چرا مسابقه دو دوندگی باشه؟ سگ هم سوجه. بچه‌ها امیری و یه فایت قبلی داشت ریاکشن رفتید در مقابل حریف آلمانی که حریف آلمانی هم تو کامنت نوشته بودن حریف کردی، بعد یه سری نوشتن حریف ترکی، بعد ما تو ویدیو هم گفتیم ترکی، هم گفتیم کردی، هم گفتیم آلمانی. یعنی تحقیق کردم حریفش آلمانی بود. حتی خود امیرم الان با پرچم آلمان داره میگه. نه آلمان نیست، اینو داخل وبسایت پرچم افغانستان زده. حتی اونم آخه آلمان زده ولی کردی، حتی اسمش فامیلش همه چیزش آره. کردی. آره کردی، ولی خب اون واقعا داره با پرچم چیزی فایت میکنه، ولی امیر اینجا امیری در واقع داره با پرچم افغانستان فایت میکنه. به نظرم یه فایتر خیلی خفنی که آینده درخشانی داره. سریعه. میره تو داستان در واقع دسته الیاس یعقوبی و اینا این فایتر هم. البته یه چیزی هم بگم قدیمی، الان دیگه فایت نمیکنه فکر کنم. میکنه؟ سنی نداره آخه. اما کوچیک‌تره. اون هم قدیمی بوده. نه قدیمی بوده تو سازمان. به درجه‌ای رسیده کشیده بیرون. خیلی این کارو میکنه. ممکنه شاید دیگه فایت نکنه ولی حالا شما اگه میشناسیدش بنویسید. لتس گو بریم قراره در مقابل عبدالله سلطانی فایتشو داشته باشیم. عبدالله رو نمیدونم کدوم کشوره و بهش میخوره حالا از ایران یا شاید از افغانستان. Let's have a good fun. ورجوجای معروفی هم داره فکر کنم. الان نقاب رو زمین خیلیه. تو موقعی که داره معرفیش میکنه میره میخواد رو زمین میخواد. یه برند دیگه، هر فایتری باید یه سری برندا. بیا شروع شد. اما شروع شد. یه قلیون هم بیاریم برای امیری بچا. فیسشو نما کن. ای بابا. این یعنی که آدم حرفه‌ایه. خیلی و همچنان باهوشه. و همزمان میدونی اون جدیت استرس نداره میدونی اون چیش میگم غرور لش میکنم میخوابم من صدا کنید تو تموش آ اینم میزنه اینجوری میکنه یه شمشیرم اگه در بیاره یه تک میزنه شمشیرم حالا در میاره بابا در میاره نه شمشیر فکر کنم معمولا آخر موقعی که پیروز میشه در میاره نوررحمن امیری واه واه میپره به کیج کیج از این کیج فیکا بود صد درصد پاره میشد ولی چون کیجش قویه امیری تونست نگه داره خب در مقابل این رفیقمون حریف خب ببین حریف معمولا الان از لحاظ جسه‌ای خب خیلی ضعیف‌تر امیریه. ولی خب هم وزنه ولی صد درصد تو هر فایتی که ما داریم ریاکشن میدیم یکی از یکی در واقع برتری داره نسبت به استایل بدنی. چون بدن اینجا هیچ اهمیتی نداره. مهم تمرینات و عرق‌هایی که ریخته شده پشت پرده که ما هم هیچ خبری نداریم. چقدر خوش اخلاقه. عبدالله نمیدونه بهش میخوره یا از افغانستان از ایران باشه. ما فایترها رو بچه ها اطلاعاتی حتی تو اینترنت نیست ولی اگر شما میشناسید تو کامنت ها بنویسید خب داور کله خوشگل سکسیمون اگه فایت استارت بزنه خیلی خوبه فایت استارت میخوره میبرید عقب اگه به حرفش گوش نکنین چک رو میزنه Let's go داور چرا اینجوری اینجوری میکنه خسته شد همزیه چه داور خوش اخلاقی هم هست کراش صد هم یعنی خلیفه یعنی روش و اون دیگه استارت میخوره اوه 5 دقیقه ای سه تا راند 5 دقیقه ای داریم خب همون موقع یه اوورهند میزنه عبدالله اتک بزنه یه جوری محک بزنه ولی متاسفانه فهمید امیری به این سادگی ها نمیری نمیره نمیره اوه چه خوشگل میره یه تک دمانی داره نه اوه عبدالله یه به قول یارو چی میگن سوپلکس جادوی اجرا کرد روی امیری الان یه تیک داون داشتیم خیلی خفن که اونجا گرفت بردشون واسه اون گوشه ولش کرد دوباره ببینید چیکار میکنه دوباره تو بوسه چش تو چش مرگ یه بوسه بده او دو تا تیک داون بچ او گرفت حاجی بکنم امیری اصلا الان کیکیو گرفته امیری گرفته دیگه گردنشو لاک کرده گردنو با دست ها میتونه آنبار بزنه بچا به صورت وحشی گردنو تم داره چیکار میکنه؟ فکر کنم تسلیم شو تسلیم شو امیری به این میگن امیری باهوش ببین شوش
هوش هوش داره هوش. حاجی به این میگم برگ باخته ای که به در واقع تعلق گرفته رو امیدوارم برنده کنید برای خودت. دیدیم که عبدالله اومد همون اول بلند کرد امیری و سه چهار تا تک داون کرد. اصلا چه کشیده بود براش و آخه خیلی راحتش پادر گفت بیا بغلم کن بندازم زمین و تو فایت قبلی اگه یادتون باشه ازش یک رفتیم بیشتر استرایکی فایت میکرد با علی گوندوز و الان پرچم افغانستان رو میاره و خیلی حال کرد. آقا من خیلی از این فایت لذت بردم. داداشم چقدر شبیه خودش بود. بدون اینکه عرق بریزه. چیزام هست اینجا. بگو این رفیقمون که آخرین فایتش با حریف آلمانی باخت. کی اسمش؟ اسم اینا رو من بچه یادم میره واسخواهی میکنم چون فایت زیاد ریاکشن نمیریم. آه مرتضی سعادت، مرتضی سعادت هم گوشه است یادم افتاد. حافظه کوتاه مدتم چیز شد و اینجا اصلا قشنگ معلوم نبود. میبینی آره اینجا فکر کنم داش تپ میکرد. داور نفهمید. داور فکر داره پانچ میزنه. من گفتم تپ کرده. بابا کتف یارو در میومد دیگه اگه زر نگه میداشت. ولی واقعا عبدالله بچا کارو در آورد برامون امیری. خوب اول شروع کرد ولی مهم اینجا بچا تکنیکی که اینجا به کمک امیر اومد. تازه من خواستم این شعار جادویی بدم که یه انرژی بفرستم برای امیر بگم امیری امیری یه پانچ بزن نمیری. تو دقیقا همین کارو فایت قبلی کردی مرد. شکست خورد. ندید. بر اساس امتیاز البته. اون بر اساس امتیاز بود. نه آره من گفتم قبلا. تو این بدبخت واسه باختشون میشی تشویقش نکن. الان ببینیم وقتی برد تشویقش کردی و تاثیر گذاشت برد. خب بچه‌ها نظرتون رو بنویسین. این زیاد فایت چیزی نبود که تو روند بازی کسی ناکاوت شه. جالب بود ولی اونقدر هیجانی نبود. بله مرتضی داداشیش و خودش اونور وایسادن و بردش تبریک میگیم. یک برد دیگه برای تمام فایت لاورهای افغانستان. آقا این برد رو عالی، این برد رو به همتون تبریک میگیم. امیدوارم که لذت برده باشید. پیشنهاد میکنم حتما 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 این فایت جذاب از بانوی ایرانی در مقابل بانوی ترکیه ببینید که یک فایتیه که مردونه است. مردونه است اصلا هیجان میبا میچکه ازش حالا داره این میچکه دقیقا حتما اونجا میبینیم بتونو بدرود.